امشب در 24 ادامه ضد و نقیض‌گویی‌ها درباره سرنوشت مذاکرات احیای برجام. معاون سیاسی ابراهیم رئیسی گفته خروج سپاه پاسداران از فهرست سازمان‌های تروریستی پیشنهاد آمریکا به دولت قبلی بود، نه درخواست ایران. همزمان با سفر هیئتی از مقامات اسرائیلی به واشنگتن برای گفتگو درباره احیای برجام، نفتالی بنت از جو بایدن خواسته توافق رو امضا نکنه. و وعده کیف برای بازپسگیری کریمه با وجود حملات سنگین روسیه. همزمان آمریکا درباره افزایش حملات به غیر نظامیان در اوکراین هشدار داد. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام و وقت بخیر. در حالی که رویترز به نقل از یک مقام ارشد آمریکایی گفته تهران از برخی خواسته‌های اصلیش در مذاکرات هسته‌ای صرف نظر کرده، بعضی مقامات در تهران این موضوع را تکذیب کردند. به گفته رویترز بسته شدن پرونده تحقیقاتی آژانس درباره مراکز هسته‌ای اعلام نشده ایران و حذف سپاه پاسداران از فهرست گروه‌های تروریستی از مهمترین موضوعاتی بوده که باعث طولانی شدن مذاکرات شده. همزمان اینجا در آمریکا جیم بانکس عضو جمهوریخواه مجلس نمایندگان در حساب توییترش نوشته که جو بایدن نمیتونه مانع کنگره و رئیس جمهوری بعدی آمریکا برای اعمال مجدد تحریم‌ها علیه ایران بشه. به گفته آقای بانکس، محافظه‌کاران آمریکا برای جلوگیری از کاهش تحریم‌های بایدن علیه جمهوری اسلامی تمام تلاششون رو میکنن. همزمان یک مقام ارشد دولت آمریکا به باراک رابید خبرنگار اسرائیلی گفته که احیای برجام زمان گریز هسته ایران رو که الان 1 تا 2 هفته است به دست کم 6 ماه افزایش میده. همکارم سمیرا قرایی از مرکز واشنگتن با ما. سمیرا، همزمان با اینکه زمزمه‌های احتمال حصول توافق داره بیشتر و بیشتر میشه، واکنش هم از همه طرف است. اینجا در آمریکا بگیر تا اسرائیل هم داره بالا میگیره. فرداد، خبری رو به شکل اختصاصی خبرگزاری رویترز امروز منتشر کرد و در این خبر با حداقل 2 مقام آگاه دولت بایدن صحبت کردن. یکی از این مقام‌های آگاه میگه که جمهوری اسلامی ایران از خواسته‌های اصلی خودش برای توافق و برای احیای برجام گذشته. با این همه این خواسته‌های اصلی در این گزارش فهرست نمیشه و روشن نیست که دقیقاً چه مواردی بوده که ایران کوتاه آمده. مثال‌هایی ذکر میکنه این مقام آگاه که یکیش در رابطه با خروج نام سپاه پاسداران از فهرست سازمان‌های تروریستی است که این رو اعلام میکنه که خواسته بوده که ایران داشته و به کل این خواسته رو پس گرفته، که اطلاعات تازه‌ای نیست این مسئله. و دیگری بحث اختلافات ایران با آژانس بین‌المللی انرژی اتمی است که در گزارشی که رویترز منتشر کرده آمده که ایران رضایت داده که پاسخهایی رو در اختیار آژانس قرار بده، ولی باز هم اگر که گزارش رو دقیق بخونیم مشخص نیست که ایران به کل خواستار این شده که جامعه جهانی و آژانس بیان و اون تأسیسات هسته‌ایش رو بازرسی بکنن، منتظر پاسخاش بمونند، یا همچنان مصر هست که این مسئله مختومه اعلام بشه. این دقیق روشن نمیشه در این گزارش. با این همه این گزارش رویترز رو آقای مرندی در توییتر خودش بازنشر کرده و مدعی شده که تا زمانی که توافق اجرایی نشه، تصمیم می‌کنم تا زمانی که این پرونده مختومه اعلام نشه توافق به دست آمده اجرایی نخواهد شد، که حرفی که میزنه حرف چندان مهمی نیست برخلاف واکنشی که داشته، چرا که در خود متن توافق هم قید شده است که اگر توافق امضا بشه یک روز اجرا خواهد داشت که تا اون روز اجرا که ما دقیق نمیدونیم چند روز بعد از احیا و رسیدن به توافق هست، تا اون زمان ایران باید پاسخهای خودش رو به آژانس تحویل بده و بعد از اون هستش که در واقع ما از اجرایی شدن توافق میتونیم صحبت بکنیم. چیزی است که در گزارش‌های مختلف وال استریت ژورنال خبرنگاران مختلف این رو اعلام کرده بودن پیشتر. حالا آقای مرندی هم چون در توییت خودش عبارت اجرا رو آورده قابل تأمل هست. اما گذشته از گزارشی که رویترز منتشر کرده، ما خانم لورا روزن هم یک مجموعه نظر رو منتشر کرده باز از یک مقام آگاه آمریکایی که
در این مجموعه نظرها راجع به محدودیت‌های برنامه هسته‌ای ایران صحبت شده. چندین مورد فهرستوار آمده که گفته شده که ایران باید سطح غنیسازی خودش رو برگردونه به 3.67% که به موجب برجام هم همین بود، یا در رابطه با سانتریفیوژهای پیشرفته آمده که باید سانتریفیوژهای پیشرفته رو قطعاتش رو از هم باز بکنه، انبار بکنه و دیگه حق نداره که از این سانتریفیوژها استفاده بکنه. بازرسی‌های آژانس بین‌المللی انرژی اتمی کماف سابق پیش از این که بخواد ایران دسترسی‌های آژانس رو محدود بکنه مثل اون زمان مجدداً انجام خواهد شد که باز نکاتی که آمده نکاتی نیست که تفاوت عمده‌ای با اون چیزی که در برجام آمده بود داشته باشه. با این همه خود خانم روزن هم میگه که این رو مقام‌های آگاه آمریکایی دارن عنوان میکنن که بتونن این توافق رو بفروشن به افکار عمومی و بگن که ما اگر به این توافق برسیم قرار هست که ایران این محدودیت‌ها رو اعمال بکنه. ممنونم از همکارم سمیرا قرایی از مرکز واشنگتن. محمد جمشیدی معاون سیاسی دفتر ابراهیم رئیسی گفته پیشنهاد خروج سپاه پاسداران از فهرست گروه‌های تروریستی آمریکا نه از سوی تهران بلکه از سوی واشنگتن مطرح شده. حسین امیرعبداللهیان وزیر خارجه ایران حدود 6 ماه پیش رفع تحریم سپاه رو یکی از مهمترین موضوعات در مذاکرات هسته‌ای اعلام کرده بود. هیچگاه ما به خودمون اجازه نمیدیم که در کنار سایر مسائل لاینحلی که همچنان با طرف آمریکایی باقی مونده، علیرغم مجوزی که مقامات عالی رتبه سپاه به ما میدن، به طرف آمریکایی بگه موضوع سپاه برای ما قابل حل و عبور کنیم ازش. نه، حتما موضوع سپاه بخشی از مذاکرات ماست. مقامات عالی سپاه دارن از خودگذشتگی نشون میدن و ایثارگری خودشون رو به حد اعلا میرسونن که اگر واقعا دیدید منافع کشور در این توافق جنبندی این است که داره حاصل میشه، اصلا شما موضوع سپاه پاسداران جزو اولویتاتون قرار نگیره. این گفته‌های وزیر خارجه ایران همون زمان با واکنش منفی رسانه‌های اصولگرا همراه شد و مدیر مسئول روزنامه کیهان امیرعبداللهیان رو به عدم اشراف کافی در امور خارجی متهم کرد. دامون گلریز پژوهشگر مطالعات صلح و امنیت بین‌المللی دانشگاه لاهه از هلند با ماست. آقای گلریز، پیش از همه چی میخوام ازتون بپرسم که تصویری که شما دارید الان رصد میکنید چی رو بهتون نشون میده؟ آیا واقعا به نظرتون به رسیدن به یک توافق خیلی نزدیک شدیم یا اینها همه حرفایی است که در نهایت به نتیجه نخواهد رسید؟ درود بر شما آقای فرزاد و همچنین بینندگان عزیز. ببینید هر دو طرف گزینه دیگری به جز اینکه به توافق برگردند احیای برجام با همه کم و کاستی هایی که وجود داره ندارند. از این جهت این درجه از سرمایه‌گذاری سیاسی که انجام شده به نظر من به نتیجه اون رسیدن به توافق هست. من پیشتر هم از این تمثیل استفاده کردم. ببینید به نظر میاد که در صورتی که هفته پیش اتحادیه اروپا و کشورهای اروپایی و همچنین حتی دولت امریکا به دنبال این بود که ماه عسل برجام رو جشن بگیره، جمهوری اسلامی هنوز در مورد مهریه یعنی تضمین‌ها، راستی آزمایی و غیره داشت چونه میزد و این روند الان هنوز هم ادامه داره. حالا توپ به اصطلاح در زمین بازی واشنگتن هست برای اینه که واشنگتن تصمیم بگیره که به چه شکلی با کدوم فرمول بندی کمترین هزینه داخلی رو قبل از انتخابات نوامبر در درون واشنگتن خواهد پرداخت. ولی اینکه اراده سیاسی حتی از طرف کشوری مثل روسیه که تا قبل از این با کارت ایران بازی می‌کرد وجود داره برای اینکه برجام احیا بشه به عنوان تنها راه حل گذر از این بحران قطعاً وجود داره و به نظر من در نهایت به همین توافق هم خواهد انجامید مگر اینکه اتفاق عجیبی بیفته. واقعا باور خود شما هم همین هست که احیای برجام تنها راه گریز و گذار از این بحران هست؟ با شما من آخرین بار که صحبت می‌کردم حدود 1.5 سال پیش بود. اون موقع خاطرتون باشه آقای بایدن سر کار آمده بود، ژانویه بود و عرض کردم بهترین راه این بود که این تحریم‌ها و این فشارها سر کار میماند. بازدارندگی نظامی که آقای ترامپ در اواخر دولت خودش به وجود آورده بود رو بایدن استفاده می‌کرد، اجازه نمیداد که در اجرای تحریم‌ها
که کوتاهی کرد و چراغ سبز رو نشون داد به دولت روحانی برای اینکه نفت رو بفروشه تا حدود 1 میلیون بشکه در روز، آن هم نفت آن زمان با الان قیمتش خیلی فرق میکرد، چند برابر شده، قطعاً به جمهوری اسلامی این اجازه رو داد که بتونه امتیازگیری کنه. اگر فشارها نگه داشته میشد من فکر میکنم ما با داده دیگری مواجه میشدیم. ولی خب دولت بایدن سیاستی دیگری رو، سیاست دیپلماسی سازش رو دنبال کرد و نتیجه اون هم چیزی جز همین برجام نیمه جان به قول خودشون 6 ماه برای زمان گریز در صورتی که 1 ساله بود تا سال 2015 ما نخواهیم داشت در بهترین حالت ممکن. آنچه شما میگید این هستش که این مسیر رو دولت آقای بایدن راحت‌تر و سهل‌تر در مقایسه با دولت قبلی آمریکا پیش گرفت. اما به نظر من اونطوری که بیان دارید میکنید، اگر اشتباه میکنم من اصلاح بکنید، با خود نفس توافق هسته‌ای مخالف نیستید؟ توافق هسته‌ای 2015 به نفع مردم ایران نبود، به خاطر اینی که در دو بال جمهوری اسلامی، یعنی اصلاح طلبان از یک طرف و اصولگرایان از طرف دیگه که الان سر کار هستن آخری ها، اصلاح طلبان در اون مقطع زمانی تصور میکردن که با برجام میتونن قدرت رو در ایران تصاحب کنن و به نفع خودشون رقم بزنن. خب این اتفاق نیفتاد و مردم هزینه اون رو دادن. 2015 برجام به نفع مردم تمام نشد، به نفع حکومت، به خصوص نفوذ محور مقاومت آقای خامنه‌ای و سپاه پاسداران در منطقه تمام شد. این بار احیای برجام آقای گلریز، قبول دارم که موقعی که پول بیشتری وارد بالاخره خزانه دولت جمهوری اسلامی ایران میشه، بسیاری از اقدامات بلند پروازانش رو در منطقه هم گسترش میده چون پول داره. اما آیا همین پول بالاخره سرازیر در خود جامعه هم نمیشه و وضع تمول بسیاری از مردم عادی هم در شرایطی که کشور متمول‌تر است بهتر نیست؟ قطعا تأثیرات خودش رو تا حدودی میگذاره. عرضم این بود که این بار برعکس 2015 که زیاد به نفع مردم نشد، این توافق زیاد نشد، یه مقداری بله به نفع مردم از نظر اقتصادی تمام شد. به طور مثال تراز روابط تجاری ایران و اتحادیه اروپا در اون بالاترین سطح خودش به 20 میلیارد دلار رسید که از اون 20 میلیارد دلار 10 میلیارد دلارش از طرف ایران بود و اون هم 9 میلیارد دلار فروش نفت. ولی در حال حاضر به گمان من احیای برجام به نفع مردم تمام خواهد شد، به خاطر اینی که این احیا با اون امید اصلاح طلبان همه چی رو حل خواهند کرد دیگه مواجه نیستیم، چه در فضای بین المللی و چه در داخل ایران. این دوگانه از بین رفته و از طرف دیگه باعث میشه که این سفره فاسد انقلاب اسلامی و جمهوری اسلامی عملاً حکومت رو، ریزش رو در درون حکومت بیشتر بکنه، به فساد بیشتر دامن بزنه و این در عمل به نفع مردمی تمام خواهد شد که در هر جهت هیچ وقت منافعشون اولویت برای حکومت نبوده. از این جهت در حال حاضر احیای برجام میتونه در کوتاه مدت، چون میدونید برجام کوتاه مدت دیگه، یک نوع در عمل شاید یک مسکنی باشه برای کوتاه مدت برای حل اختلافات هسته‌ای و جهانی با جمهوری اسلامی، میتونه به نفع مردم ایران هم از نظر اقتصادی و هم از نظر سیاسی تمام بشه. ممنونم از شما. دامون گلریز، پژوهشگر مطالعات صلح و امنیت بین‌الملل دانشگاه لاهه از هلند با ما. وبسایت نور نیوز نزدیک به شورای عالی امنیت ملی ایران با انتقاد از آمریکا برای تأخیر در پاسخ به اتحادیه اروپا، مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی رو مانع اصلی به نتیجه رسیدن مذاکرات معرفی کرده. نور نیوز گفته رافائل گروسی به اتخاذ رویکردهای سیاسی مشغوله و به همراه اسرائیل اصلی ترین مانع برای به نتیجه رسیدن مذاکرات به گفته این وبسایت رفع تحریم هاست. گروسی به رسانه‌ها گفته که آژانس بدون دریافت پاسخ معتبر از ایران درباره منشأ ذرات اورانیوم در 3 مکان اعلام نشده پرونده مسائل باقی مونده رو نمیبنده. اولی هاینونن، معاون پیشین مدیر کل بازرسان آژانس بین‌المللی انرژی اتمی از نیویورک با ماست. آقای هاینونن، از یک طرف به نظر میرسه که احیای برجام خیلی بهش نزدیک شدیم، از یک طرف دیگر به نظر میرسه که اختلافات پادمانی ایران و آژانس همچنان حل نشده باقی مونده. ممنون که من رو اینجا دارین. به نظر من خیلی سوء تفاهم بزرگی اینجا وجود داره. ایران با سازمان انرژی اتمی یک سری توافقاتی داره که باید به اونها جواب بده و یکی از این توافقها اینه که اونها باید همه چیز رو در واقع به سازمان گزارش بده، هر کس چه فعالیتی که اونجا دارن و هر کدوم از موادی رو که اونجا پیدا میکنن و این هم در واقع مربوط
ایشون آقای گروسی اونجا رئیس این سازمان هستن و باید اینها رو اجرا بکنن و این قوانین رو جلو ببره و ایران هم باید بر اساس این در واقع توافقاتی رو که با سازمان داره رو به پیش ببره و بر اساس قوانین انجام بده و هیچ ربطی به در واقع این توافق هیچ ارتباطی با این توافق نداره. IAEA یا در واقع سازمان اونجا هستن که مشخص بکنن که برنامه‌های اتمی که جاهای مختلفی دارن کاملا شفاف هستن و چیزی وجود نداره. ایشون هیچ چیزی رو متوقف نکرده، ایشون هیچ کاری رو انجام نداده برای توقف کردن چیزی، داره بر اساس وظایف خودش عمل میکنه. آقای گروسی چیزی که در واقع بر اساس قوانین اونجا براش قانون مشخص کرده، اینها مسئله تکنیکی هستن که این سازمان باید به پیش ببره برای اینکه کاری رو که براش درست شده و مأموریتی رو که داره انجام بده و به انجام برسونه و به پیش ببره. چیز بیشتر از این نیست و چیز کمتر از این نیست. هیچ مسئله سیاسی نیست. اگر کسی داره متوقف میکنه این تلاش‌ها رو و کسی باعث میشه که به توافق نرسه، این ایرانه و به کارهایی که داره انجام میده. آقای هاینونن، به نظر میاد در این موارد اختلاف آژانس و ایران دو جواب وجود داره. یا ایران باید بگه که فعالیت‌های ظاهراً نظامی داشته و این نشت مواد رادیواکتیو مربوط به همین مسائل نظامی هست، یا حرف دیگری که بسیاری از مقامات ایران در این مدت زدن که یک خرابکاری خارجی بوده. به نظر شما موضوع خرابکاری خارجی چیزی هست که آژانس رو راضی بکنه؟ من فکر میکنم که واقعیت ها و فکت ها سازمان رو راضی میکنه. بذارین اجازه بدیم یک سری از این فکت ها رو کنار هم بذاریم که باعث شده که در واقع اینها نگرانی هایی رو به وجود بیاد. این در واقع ذراتی که اونجا وجود داره هیچ جای دیگه رو اونجا رو هیچ جای دیگه این چنین ذراتی رو پیدا نکرده و اینها مربوط هستن به همونجاست و مربوط به فعالیت هایی که در واقع ایران انجام داده. اجازه بدین به در واقع مسئله تکنیکی به صورت به شیوه بسیار ساده نگاه بکنیم که در واقع اونجا به وجود آمده و نشون میده که ایران استفاده کرده از این ذرات. آیا اونها در واقع چه مقدار هستند؟ آیا اونها هنوز وجود دارن؟ آیا در واقع ادامه پیدا کرده یا نه وجود اونها و حضور اینها؟ سوالایی هست این باید جواب بدن. اگه اونها کم بودن و موردی بوده، فقط یک دو مورد بوده، خب میشه گفت که آره میشه راضی کرد و در واقع خوبه، این مسئله میشه گفت مثلا قابل قبوله. اما موقعی که نگاه میکنین و مسائل مختلفی رو داریم میبینی اونجا، اینها رو با هم گره میدیم، میدونین که در واقع این جواب راضی کننده نیست. ممنونم از شما آقای هاینونن، معاون پیشین مدیر کل بازرسان آژانس بین‌المللی انرژی اتمی از نیویورک با ما. یک هیئت اسرائیلی به ریاست ایال هولاتا مشاور امنیت داخلی این کشور به آمریکا سفر کرده تا با مقامات آمریکایی گفتگو کنه. قراره در این دیدارها درباره احیای توافق هسته‌ای و متن اتحادیه اروپا بحث بشه. جروزالم پست نوشته مقامات اسرائیلی به آمریکا سفر کردند چون اسرائیل در تلاش تا مانع نهایی شدن توافق برجام بشه. یک مقام اسرائیلی هم گفته هنوز امکان تغییر جهتی که آمریکا برای احیای برجام در پیش گرفته وجود داره و اسرائیل داره در این مورد تلاش میکنه. هیئت اسرائیلی قراره با مقامات ارشد سیاسی خارجی، نظامی و سازمان‌های امنیتی آمریکا تبادل نظر کنند. همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا با ماست. آرش، به نظر میاد که اسرائیلی‌ها ناگهان واکنش‌های زیادی دارن در مورد احتمال توافق برجام مطرح میکنن. خب همینجور که احتمال بازگشت امریکا به برجام وجود داره و احتمالش هم داره بیشتر میشه، رفت و آمد مقامات اسرائیلی هم داره به واشنگتن دی سی بیشتر میشه. سفر آقای ایال هولاتا هفته پیش برنامه‌اش گذاشته شد. یادمون هست در همین برنامه هم من اومدم هفته پیش راجع به این مسئله صحبت کردم که اسرائیلی ها فکر میکنند که کاخ سفید لزوما اطلاع نداره از عمق و میزان امتیازاتی که تیم مذاکره کننده آمریکایی داره به جمهوری اسلامی ارائه میده. بنابراین ایال هولاتا امروز اومده به واشنگتن دی سی، با همتای خودش جک سالیوان دیدار کرده. میگویند برای این است که مطمئن بشود که کاخ سفید
و تیم مذاکره کننده دقیقاً در یک نقطه قرار دارند در مورد امتیازاتی که باید به جمهوری اسلامی بدهند و کاخ سفید دقیقاً میدونه که در مذاکرات داره چه اتفاقی میفته. اما قبل از سفر ایشون اعلام شده بود که قرار است امروز با آنتونی بلینکن وزیر امور خارجه هم دیدار داشته باشه. چند ساعت قبل از این ملاقات وزارت خارجه آمریکا اعلام کرد که این ملاقات اتفاق نخواهد افتاد. نشریه نیویورک سان میگوید دلیلش هم این است که اسرائیلی ها همونجور که تو گفتی تلاش میکنند که هر جوری شده روی مذاکرات برجام و تصمیم گیری در واشنگتن دی سی تاثیر بگذارن و مقامات امریکایی فعلا سعی میکنن بی‌اعتنا باشند به گفته هایی که اسرائیلی ها دارن در این مورد. امروز همچنین اعلام شد که بنی گنتس وزیر دفاع اسرائیل قرار است در سفری از پیش اعلام نشده این هفته به واشنگتن دی سی سفر کنه، با مقاماتی از پنتاگون دیدار داشته باشه و مقاماتی از کاخ سفید و راجع به برجام و اینکه امنیت اسرائیل و سیستم دفاعی اسرائیل بخواد با مقامات آمریکایی بحث و گفتگو بکنه. به نظر میاد که در خود کنگره جایی که تو هستی هم جنب و جوش ها بیشتر شده. همین اول برنامه از یکی از نمایندگان مجلس جیم بانکس گفتیم که گفته به دولت بایدن حواستون باشه، توافق شما به این معنا نیستش که کنگره یا احتمالاً دولت بعدی جمهوری خواه هم همراه خواهد شد با این لغو تحریم ها. آره، ولی خب باید فردا دید کنگره چه کاری میتونه انجام بده. الان در نهایت جمهوری خواه اگه همه‌شون هم با هم متحد بمونند باز هم نمیتونن یک قطعنامه دیساپرووال صادر کنند. با 60 تا نماینده در سنا احتیاج دارن، ندارن این تعداد آرا رو برای که بخوان یک قطعنامه دیساپرووال علیه این اگر امریکا برگرده به برجام بتونن این قطعنامه رو امضا کنن. حتی اگر هم امضا بکنن و 60 تا رأی هم جمع کنن، نشریه دهیل دیروز گزارش داد که دولت بایدن اینو میتونه وتو بکنه و بعد تعداد آرای کافی وجود نداره برای اینکه وتوی رئیس جمهوری رو برگردونن. ممنونم از تو همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا. نفتالی بنت در صفحه توییترش از دولت آمریکا خواسته در این دقیقه آخر به گفته او از امضای توافق با ایران خودداری کنه. نخست وزیر سابق اسرائیل نوشته این توافق به گفته او نزدیک به 1/4 تریلیون دلار به جیب دولت تروریستی ایران و همدستان منطقه‌ایش واریز میکنه. به گفته بنت توافق ایران رو توانمند میکنه تا در کمتر از 2 سال سانتریفیوژهاش رو بدون هیچ محدودیتی توسعه بده. او همچنین تاکید کرده که اسرائیل خودش رو به هیچ کدام از محدودیت‌هایی که توافق احتمالی ایجاد بکنه متعهد نمیدونه و از همه ابزارهای موجود برای جلوگیری از پیشرفت برنامه هسته ایران استفاده میکنه. نفتالی بنت باز تاکید کرده که اسرائیل خودش رو ملزم به این توافق نمیدونه و همونطور که گفتم برای جلوگیری از پیشرفت برنامه هسته ایران از همه امکاناتش استفاده میکنه. منشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم با ماست. آقای منشه امیر، کسی انتظار نداشت که مقامات اسرائیلی بیان و بگن مازل تاف که همچین توافقی صورت گرفته بین ایران و ایالات متحده آمریکا و برنامه‌های هسته ایران دوباره تحت نظارت آژانس در میاد و تحریم‌ها لغو میشه. فکر می‌کنید چقدر این حرفایی که الان مقامات اسرائیلی دارن میزنن واقعا ناشی از نگرانی برای بازگشت برجام هست یا شاید به صورت غیر مستقیم دارن کمک میکنن با آمریکایی‌ها که همچین تصویری رو ایجاد بکنن که ببینید اسرائیل خوشحال نیست از این توافق؟ نه، مسلم این است که از روزی که باراک اوباما اون توافق برجام اول رو با حکومت ایران امضا کرد، ناخشنودی بسیار عمیقی در اسرائیل در بین سیاستمداران وجود داشت و این ادامه داره و حتی شدت پیدا کرده و این در حالی که برخی از فرماندهان ارشد نظامی گفته بودند و هنوز هم میگویند که برجام اولی مثبت بود، خوب بود، چون تونست که برنامه‌های اتمی حکومت ایران رو مدتی به عقب بیاندازه و امروز هم میگن هر نوع برجامی که امضا بشه بهتر از امضا نشدنش هست. ولی سطح سیاسی اسرائیل عقیده دیگری داره. بسیار نگران این نخستین بار نیست که ایال خولاتا دبیر شورای عالی امنیت ملی اسرائیل رهسپار واشنگتن میشه. نخستین بار نیست که آقای بنی گنتس از واشنگتن دیدن میکنه. اسرائیل الان از هنگامی که آقای بایدن به روی کار آمده بارها و بارها هیئت‌های بزرگ سیاسی، امنیتی، نظامی، اطلاعاتی رو به واشنگتن فرستادن که دولت آمریکا رو متقاعد بکنن که این اقدامات بده، باعث ادامه حکومت
ایران میشه، باعث سرکوبگری ها میشه، برنامه‌های اتمی حکومت ادامه پیدا خواهد کرد و همچنین فتنه‌گری های رژیم ایران در کشورهای منطقه. ولی احساس شخص من این است که اسرائیل در یک نبرد باخته درگیر شده و تصور نمی کنم که آقای بایدن بتونه به حاضر باشه که به خواسته های اسرائیل پاسخ مثبت بده. یک نمونه رو بگم، مثلا حتی اگر سپاه پاسداران در لیست تحریم ها باقی بمونه، ولی اسرائیلی ها میگویند که آقای بایدن میتونه شرکت های وابسته به سپاه رو از لیست خارج بکنه. حتی اگر خارج نکنه، اون شرکت ها میتونن اسمشون رو تغییر بدن و به فعالیت خودشون ادامه بدن. بعدم فروش نفت در ابعاد گسترده یک درآمد بزرگی رو برای حکومت ایران به وجود میاره. از سوی دیگر آقای بایدن هم در یک وضع دشواری قرار داره. از یک طرف تعهد انتخاباتش این است که برجام رو برگردونه، از طرف دیگه ما در انتظار انتخابات میان دوره ایالات متحده هستیم. 70% از یهودیان ایالات متحده به آقای بایدن رای دادن، دموکرات هستن و اگر اونها ناخشنود باشن از رفتار و سطح برنامه آقای بایدن، ممکنه بهش رای ندن و الان آقای بایدن در وضع حساسی قرار داره. اینها مشکلاتی است که اسرائیل سعی میکنه ازش استفاده بکنه و حرف خودش رو بقبولونه، ولی تا به حال اسرائیل هیچ دستاوردی در این زمینه نداشته. آقای امیر، جالب هست که خود شما هم همون اوایل گفتهاتون به یه شکلی بدنه نظامی اطلاعاتی رو از بدنه سیاسی اسرائیل جدا کردین. یعنی یک تصویری که از بسیاری از مقامات پیشین اطلاعاتی اسرائیل داره به بیرون به شکلی منعکس میشه، همچین تصوری را ایجاد میکنه که احتمالاً در بدنه اطلاعاتی خیلی‌ها میگن میدونید چیه، از اینکه $1 هم به ایران بره متنفریم، ولی راه حل بهتری هم به نظر جز این برجام پیش رومون نیست. بله، دقیقاً این احساس است که در برخی از سران یا فرماندهان پیشین ستاد ارتش اسرائیل وجود داشته و حتی شماری از افرادی که این استدلال رو میکنن رئیس کل ستاد بودن و این خیلی مهمه، به ویژه آنکه اسرائیل علیرغم همه تهدیدهایی که بیان کرده که ما حمله نظامی میکنیم، اونها بر این باور هستن که حمله نظامی اسرائیل با امکاناتی که در حال حاضر داره بسیار دشواره، نتیجه نهایی هم نخواهد گرفت و اسرائیل در واقع نمیتونه برنامه‌های اتمی حکومت ایران رو متوقف بکنه و حتی اگر فرض کنید که هواپیماهای F-35 رادارگریز اسرائیل بیاین فردو رو بزنن، نتنز رو بزنن، اصفهان رو بزنن، حکومت ایران در ظرف 6 ماه تا 2 سال میتونه اونها رو بازسازی بکنه. دانش اتمی را نمیشه بمباران کرد، نمیشه نابود کرد. این است که اسرائیلی ها، برخی اونهایی که در گفتگوهای خصوصی البته میگویند که این بالاخره حکومت ایران چون میخواهد و چون پول صرف کرده و چون آماده است که باز هزینه‌های گزافی رو بپردازه، دیر یا زود به بمب هسته‌ای دستیابی خواهد داشت. بنابراین باید بررسی کرد که اگر بمب رو داشته باشه چه خواهد شد و این رو اسرائیل باید سیاست گذاری بکنه، بررسی بکنه و خودش رو، چون اسرائیل معمولا همه آلترناتیو ها رو در نظر میگیره، بیاید و خودش رو برای این آلترناتیو هم آماده بکنه. ممنونم از شما. منشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم با ما. سازمان عفو بین‌الملل میگه حملات جمهوری اسلامی علیه بهائیان ایران شدت گرفته و باید اقدامی فوری در این زمینه انجام بشه. این سازمان گفته در 20 روز گذشته ماموران حکومتی به خانه 10 نفر از بهائیان یورش بردن و حداقل 30 نفر رو بازداشت کردند که از این تعداد 12 نفر هنوز در زندانن. به گفته عفو بین‌الملل خیلی افراد دیگه هم هستند که بازجویی و تهدید به زندان شدن یا مجبورند که پابند ردیاب الکترونیکی ببندند. مصادره اموال بهائیان هم تشدید شده، از جمله 6 خانه متعلق به بهائیان در روستای روشن کوه استان مازندران با بولدوزر تخریب شده و بیشتر از 20 هکتار زمین متعلق به 25 بهایی رو هم مصادره کردن. عفو بین‌الملل میگه امروز دست کم 68 بهایی به دلیل باورهاشون در زندانهای ایرانن که بعضی از اونها سالهاست که در زندانن. دوشنبه هم 7 کارشناس سازمان ملل از جمله جاوید رحمان، گزارشگر ویژه حقوق بشر ایران،
بیانیه منتشر کردند و از جمهوری اسلامی خواستند که آزار و اذیت پیروان اقلیت‌های دینی و بهره برداری از دین برای محدود کردن حقوق بنیادین بشر رو متوقف کنه. همکارم شاهد علوی اینجا در استودیو به ما پیوسته. شاهد، چه بیشتر می‌دونیم در مورد جزئیات این بیانیه؟ در واقع عفو ملل تو این بیانیه اومده ردیف کرده اون اتفاقاتی رو که از 9 مرداد افتاده. شروع دور تازه از سرکوب بهائی‌ها در ایران که با هجوم به منزل تعدادی از بهائی‌ها در شهرهای مختلف تهران، مازندران، سمنان، شیراز، اصفهان و دیگه همراه بود و البته بازداشت عده‌ای و صدور حکم جلب برای عده دیگری. عفو میگه که نه فقط در روشنکوی مازند که در خبر ما هم بود، در سمنان هم 18 ملک با حکم دادگاه به عنوان که اینها کسانی هستند صاحبانشون که به گفته حکم دادگاه عضو فرقه ضاله بهائیتن و خونه‌شون رو مصادره میکنه. عفو در این بیانیه میگه که این روند تشدید شده و عملاً بهائیان در ایران از حق مسکن، داشتن مسکن، دسترسی به کار منع شدن. در حوزه‌های مختلف قبلا برای اینا پروانه کسب صادر نمیشد، قبلا اینها استخدام نمیشدن، الان اجازه کشاورزی بهشون نمیدن، اجازه کار آزاد بهشون نمیدن، اجازه زندگی کردن بهشون نمیدن. عملا با توجه به این تضییعات عفو اشاره میکنه در خبر ما هم بود که عملا 1000 نفر الان در معرض بازداشتن، پرونده باز دارن، از اون 26 نفر در شیراز و البته عملاً در همین لحظه 68 بهایی در زندانن که برخی از اینها بیش از 9 سال هست در زندانن. نکته بسیار مهمی این بیانیه عفو به نظر من داره تاکید میکنه برخی از بهایی‌ها رو بهشون پابند الکترونیک بستن بدون اینکه جرم متوجه شده باشه، به چیزی متهم شده باشن که شما اگر اینو قبول نکنید بازداشت میشید. به این ترتیب یک شهروند رو مثل اون نمونه‌ای که ما در آلمان نازی داشتیم که یهودیان رو مجبور میکردن ستاره داوود، ستاره بزنن به در واقع کتاشون که مشخص باشه یهودیان در جامعه، به یک شهروند پابند بستن برای اینکه عملاً دارن به شما، به اون شهروند میگن شما ناشهروندی، از هیچ حقی تو جامعه برخوردار نیستی. این به نظر نکته مهم این بیانیه بود. چقدر بیانیه این چنینی میتونه در سطح بین‌المللی تاثیر بذاره؟ یعنی اقدام عملی آیا ممکنه به همراه داشته باشه؟ راستش من خیلی ناامیدم، یعنی هیچ امیدوار نیستم. جامعه بهایی در این سالها خوشبختانه تلاش‌های زیادی کرده که جامعه جهانی رو متوجه بکنه که اونها به خاطر باورهای آیینیشون که در واقع هیچ کاملا مسالمت آمیز بیان میکنند و حتی با رعایت قوانین ارتجاعی ایران کنار اومدن برای اینکه آسیب نبینن، خودشون رو درگیر نمیکنن در حوزه سیاست، باز از سرکوب در امان نیستن. جامعه جهانی نمیخواد این رو ببینه. اون گفتمانیه من قبلا اشاره کردم که عملا الان درست شده در بخشی از چپ جهانی که انگار اگر ما در مورد حکومت اسلامی حرف بزنیم، مسلمان ستیزیم، اسلام ستیزیم، عملا باعث مدارا شده با سرکوب کسانی که مثل مسلمان‌های حاکم در ایران زندگی نمی‌کنن. اون در همین مورد مشخص اگر جامعه جهانی اراده‌ای برای برخورد داشت، عملاً از بیانیه قدمی بیان‌ها رو که میدید واکنش میداد. ما تا ندیدیم در واقع سفیری احضار بشه، سفارتخانه‌ای بسته بشه، سفری معلق بشه به خاطر اینکه در ایران حکومتی وجود داره که شهروندان رو به خاطر اینکه جور دیگری خدا رو میپرستند یا جور دیگری به دین نگاه میکنن یا به زندگیشون نگاه میکنند، اینا باید پابند به پاشون زده بشه. در چه سالی؟ در سال 2022، نه 1943، نه 1939، نه 1938 که اینا چرا کجا میرن، چه کار میکنن، با کی ارتباط دارن و عملا خونه‌شون رو مصادره میکنن و در حکم هم نوشتن به خاطر عضویت در فرقه ضاله بهائیت، برای اینکه شما خدا رو جوری دیگری پرستش میکنی، نه اونطور که من میخوام. به این ترتیب به نظر میرسه تا زمانی که جامعه جهانی به این باور نرسه، نمیتونه با یک حکومتی که سرکوب میکنه مردمش رو به خاطر عقایدشون، نه حتی به خاطر اعمالشون، برخورد جدی نکنه. حکومت ایران در بحث هسته‌ای که الان بحث برنامه هم بود مذاکره میکنه، از اون طرف سرکوب تشدید میکنه در داخل ایران. ممنونم از تو همکارم شاهد علوی اینجا در استودیو. سفارت ایالات متحده در اوکراین گفته وزارت خارجه این کشور به اطلاعاتی دست پیدا کرده که نشون میده روسیه به زودی حملاتش رو علیه زیرساخت‌های غیرنظامی و تأسیسات دولتی اوکراین تشدید میکنه. این سفارت از شهروندان آمریکایی خواسته همین حالا خاک اوکراین رو ترک کنن. ولادیمیر زلنسکی رئیس جمهوری اوکراین هم به شهروندانش هشدار داده که روسیه ممکنه در آستانه سالگرد استقلال اوکراین دست به یک اقدام شنی به گفته او بزنه. او اما وعده داده که به رغم این حملات به زودی کریمه رو پس میگیره.
همزمان تصاویر زنده رو می‌بینید از نشست شورای امنیت سازمان ملل متحد در مقر سازمان ملل متحد در نیویورک. سازمان ملل درباره تهدیدات بین‌المللی علیه امنیت از جمله تحولات جنگ اوکراین همین حالا داره صحبت میکنه. الان نماینده آلبانی بود که داشت صحبت میکرد. اجازه بدیم بریم به خود کیف. همکارم بردیا افشین از کیف با ماست. بردیا، به نظر میاد که اوکراینی‌ها با توجه به هشدارهایی که آمریکایی‌ها هم دادن دارن آماده میکنن خودشون رو برای یک طیف جدیدی از حملات احتمالی روسیه و دارن خودشون رو آماده میکنن برای 31مین سالگرد استقلال که حتما متفاوته با اون چیزی که 3 دهه گذشته اینجا برگزار کردن. 3 دهه گذشته شاهد رویدادهای باشکوه بودیم، رژه بودیم، آوازهای سنتی، لباسهای سنتی، اما بهشون گفتن که پرهیز کنن از تجمعات به خصوص در کیف. اما این باعث نمیشه که تاکید نکرد برای اونها این 31مین بار بسیار بسیار متفاوته، چون استقلال براشون مفهوم متفاوتی، اونها برای حفظ استقلالشون الان دارن می‌جنگن. برای همین این روزا حتما گرامی خواهند داشت، اما نه در اجتماعات. همونجوری که خودت اشاره کردی، ولادیمیر زلنسکی پیشتر هشدار داده بود که ممکنه روسیه دست به اقدامی شنی بزنه. یکی از مقامات ارشد امنیتی اطلاعاتی گفته که چیزی که نگرانن این نیست که افزایش بمباران باشه یا افزایش موشک‌ها. اونا فکر میکنن که ممکنه نیروهای امنیت و اطلاعات روسیه در سطح شهر به تجمعات حمله کنن، اقدامات تروریستی بکنن. و این هم یادمون نرفته که پیش از اینکه این جنگ آغاز بشه، این دستگاه امنیت و اطلاعات آمریکا بود که هشدار میداد که ممکنه جنگ آغاز بشه. هشداری که حتی ولادیمیر زلنسکی خیلی وقتا اون رو جدی نگرفته بود، ولی حالا هشداری که سفارت آمریکا داده رو شهروندان اینجا جدی گرفتن. خیلیشون از کیف بیرون رفتند، ولی باز هم خلوت بودن این شهر به این معنی نیست که اونها این روز رو گرامی نخواهند داشت. مراسمی برگزار خواهد شد و گفته شده مهمان ویژه ولادیمیر زلنسکی خواهد داشت. یک اشاره هم بکنم به این نشستی که الان داره برگزار میشه، نشست شورای امنیت سازمان ملل متحد. این به درخواست روسیه برگزار شده بر سر مسئله زاپاریژا که نگرانی عمده جامعه بین الملل، نگرانی خیلی ها همینجور اطلاعات و امنیت آمریکا و همینطور دستگاه‌های اطلاعاتی اینجا در کیف اینه که ممکنه یکی از اون تأسیساتی که مورد حمله روسیه قرار میگیره تأسیسات زاپاریژا باشه. با این حال سفیر روسیه اینجا در سازمان ملل متحد اوکراین رو متهم کرد و گفتش که چطور ممکنه روسیه که داره از این تأسیسات دفاع میکنه بخواد بهش حمله کنه. با این حال اوکراین روسیه رو متهم میکنه که از اونجا به عنوان سپر اتمی استفاده میکنه و حملاتش رو از اونجا آغاز میکنه. ضمن که باز هم سازمان ملل متحد تاکید کرده که باید اجازه بدن که سازمان بین‌المللی انرژی اتمی بازرسان خودشون اونجا برسونه و به نظر میرسه که آقای گروسی گفته که این کار خواهد شد و آقای گروسی هم پیش شرط‌هایی داره، از جمله که با کارکنان اونجا مصاحبه مستقل بشه. بعد باورش سخته که الان حدوداً 6 ماهی گذشته از شروع این جنگ خونین در اوکراین، ولی جالب هستش که در این شرایط آقای زلنسکی امیدوار هست که بتونه حتی کریمه رو هم دوباره پس بگیره. کریمه بسیار بسیار مهمه برای اوکراین ها. درسته که موقعی که استقلال اینجا اعلام شد فقط 56% مردم کریمه به استقلال رای دادن، در کل 92%. اما آقای زلنسکی گفته که اون چیزی که از کریمه آغاز شده با کریمه ختم خواهد شد. یعنی اینکه این جنگی ما در 6 ماه جنگ خونباری که اینجا ادامه دار بوده به زعم او 8 سال پیش با الحاق کریمه توسط نیروهای روسیه به خاک روسیه آغاز شد و تا وقتی که کریمه رو فتح نکنن جنگ پایان نخواهد یافت. پیشتر 6 ماه اوایل جنگ او نمیگفت این حرفا رو، نمیزد، میگفت اگر روسیه برگرده به همون مرزهای قبلی، یعنی همچنان کریمه رو در اختیار داشته باشه، حاضره که بشینه با همتای روسیه خودش ولادیمیر پوتین بر سر صلح گفتگو کنه. اما الان به نظر میرسه موضوع کاملا متفاوت داره و کریمه رو میخواد برگردونه به خاک اوکراین. ممنونم از تو. بردیا افشین از کیف پایتخت اوکراین با ما. رقابت‌های انتخاباتی اینجا در آمریکا امروز سه‌شنبه در 2 ایالت مهم فلوریدا و نیویورک و همینطور یک منطقه انتخاباتی در ایالت اوکلاهاما ادامه پیدا می‌کنه. در فلوریدا به لطف تغییر مناطق انتخاباتی جمهوری‌خواهان میتونن به صورت بالقوه 4 صندلی بیشتر در مجلس نمایندگان به دست بیارن. در همین ایالت فرماندار پیشین چارلی کریس هم
در رقابت‌های مقدماتی دموکرات‌ها شرکت می‌کنه تا در صورت پیروزی در مقابل فرماندار فعلی ران دو سانتوس قرار بگیره. آرش غفوری تحلیلگر سیاسی در استودیو با ما. آقای ران دو سانتوس که خیلی وضع خوبی داره الان در فلوریدا، طرفداران زیادی داره، شاید بلندپروازی‌های بیشتر هم داشته باشه در ماه‌های پیش رو برای کاخ سفید. چقدر واقعاً هر نامزد دموکراتی که انتخاب بشه شانس این رو داره که عرض اندام بکنه جلوی او؟ ببین چارلی کریست خودش قبلا فرماندار بود، اتفاقاً جمهوری‌خواه بود. سال 2007 فکر می‌کنم فرماندار همینجا بود، بعد میشه مستقل و بعد میشه دموکرات. دو بار تو انتخابات شرکت میکنه، هم توی فرمانداری هم توی سنا شکست میخوره تا اینکه میشه نماینده مجلس نمایندگان. فکر کنم منطقه 15 انتخاباتی یا 13 انتخاباتی باشه اطراف شهر سن پترزبورگ که میشه غرب ایالت فلوریدا. حالا ایشون تو مقدماتی با خانم نیکی فرید با هم دارن رقابت میکنن که یه نفرشون بیاد جلوی آقای دو سانتوس قرار بگیره. بعد ببینیم چه اتفاقی میفته. دو سانتوس یکی از اصلا بعد از دونالد ترامپ کاندیدایی که جمهوری خواهان اتفاقا حساب میکنن، جمهوری خواهانی که حالا یک سری عقایدی دارن از لحاظ دیدگاه مذهبی و دیدگاه فکری و فرهنگی. دو سانتوس به قول معروف نماینده شونه دیگه و اونم شاید بخواد برای کاخ سفید هم داستان داشته باشه. اصلا این اتفاق بیفته اگه آقای دو سانتوس برای انتخابات بخواد شرکت بکنه و احیانا حالا اگر پیروز بشه، چه اتفاقی بعد واسه فرماندار فلوریدا میفته؟ چیکار بعد استعفا بده دیگه؟ بله دیگه وقتی فرماندار فلوریدا یعنی آقای دو سانتوس میره کنار، وقتی اگه رئیس جمهور بشه بعد دوباره انتخابات برگزار بشه، فرماندار انتخاب بشه. ما البته بازم بستگی به قوانین ایالتی داریم، لوتنت گاورنر هم داریم دیگه، یعنی فرماندار معاون فرماندار و دوباره انتخابات برگزار میشه و فرماندار انتخاب میشه. خودت فکر می‌کنی اقدام بکنه واسه ریاست جمهوری؟ بستگی به ترامپ داره. اگه ترامپ نیاد دو سانتوس احتمالاً میاد. و میگم الان شما تبلیغات انتخاباتی هم خانم نیکی فرید ببینید هم آقای چارلی کریست. حالا میگه اگر ترامپ نیاد، ولی مثلا سر همین داستان فلوریدا اونقدر جدی وای نستاده. چرا اولش چیزی گفت. البته خب میدونین این دوتا در ظاهر با هم مشکل هم دارن. در ظاهر که نه، در باطن با هم مشکل هم دارن. ترامپ یه دونه کارتای تبلیغاتی گذاشته به عنوان وفاداران به ترامپ. اینم دو سانتوس هم همین کارو کرده، وفاداران به دو سانتوس، حالا با اسمای مختلف البته. اینا دارم میگم که کلا الان کاندیدای دموکرات توی حتی مقدماتی خود دموکراتاشون فوکسشون روی آقای دو سانتوسه و حرفشون هم اینه که این میخواد 2024 بره واسه ریاست جمهوری اقدام بکنه. خب این خیلی نکته مهمیه دیگه واسهشون. تو 30-40 ثانیه فکر کنی به نیویورک و اوکلاهاما برسیم؟ سریع نیویورک، ببین افراد زیادی تو نیویورک هستن که اون داستان دادگاه عالی و مرزهای سخت جنین توی برخی از ایالت‌های مناطق انتخاباتی تو نیویورک تاثیرگذاره، مثل منطقه 10 که میشه خود منهتن، پایین نیویورک و هم نیویورک هم فلوریدا هر دوتاشون با اون داستان سمندربازی شما که اسمی که درست کرده بودی اونها هم در این انتخابات باشون دخیل و درگیرن. ممنونم از آرش غفوری اینجا در استودیو با ما و ما هم میرسیم به پایان برنامه 24 امشب. اجازه بدید این برنامه رو چون حرف از فلوریدا هم شد با تصاویر زنده از مرکز فضای کندی در فلوریدا به پایان ببریم.